سلام دوستان، روزتون بخیر باشه. امیدوارم که حالا همگی خوب باشه. امروز قصد داریم تا با نحوه راه اندازی دامن آشنا باشیم و ببینیم که چه تفاوتی با شبکه بولتگروپ داره. مسئله‌ای که هستش این که ما تمریناتمون رو روی ماشین‌های مجازی راه اندازی می‌کنیم که حتما همتون آشنا هستید با شرکتی که یه جورایی پول مجازی سازی محسوب میشه، ویدیو هستش. پس ما با ویدیو ماشین‌های مجازیمون رو میاریم بالا و تمریناتمون رو انجام میدیم تا ببینیم که به چه صورت میشه این کارا رو انجام داد. و البته انقدر شبیه هستش این ماشین‌های مجازی به دنیای واقعی که اصلا حس نمیشه. و البته توی دنیای واقعی شما باز هم از این مجازی سازی استفاده میکنید. خب بریم سراغ ماشین‌های مجازیمون. اول اینکه جا داره که بگم که من نحوه راه اندازی ماشین‌های مجازی رو بهتون آموزش میدم توی پست بعدی. چرا؟ چون که لازم هستش که ببینید چجوری این کار رو انجام بدید، نحوه کولون گرفتن و اگه بلد نیستید، احتمالاً که بلد هستید ولی اگه بلد نیستید من توضیح میدم که چطور کولون بگیرید از یه ماشین مجازیتون تا حجم کمتری رو ازتون از حافظه دستگاهتون اشغال بکنه و بهترین بازدهی رو داشته باشید. البته بهترین راه اینه که شما یه هارد درایو SSD داشته باشید، حتی شده 128 گیگ، چون SSD فوق‌العاده سرعت سیستمتون رو میبره بالا و لازم هستش برای راه اندازی یه لابراتوار یا همون آزمایشگاه. خب من میام سراغ سرور دوم. چرا؟ چون که سرور دو رو اسمش رو عوض کردم. میتونم همینجا روی سرور یک براتون راه اندازی کنم دومینو، اما چون توی پست براتون توضیح دادم که چطور اسم کامپیوترتون رو تغییر بدید، اینجا هم براتون راه اندازی تغییر اسم سرور رو روی سرور دو براتون انجام میدم تا بتونید تغییر سرور رو یاد بگیرید که به چه صورت هستش اگه بلد نیست. خب در ابتدای کار من دکمه پنجره رو با آر نگه می‌دارم و همینطوری که می‌بینید سمت راست پایین در واقع پنجره ران وا میشه. من اینو از دستور system.cpl استفاده میکنم که میاد به این پنجره سیستم پراپرتیز و تبی که میبینید کامپیوتر نیم هستش. برای تغییر اسم شما میتونید گزینه چنج رو بزنید و اینجا کامپیوترتون رو اسمش رو تعیین کنید که اینجا حالا مستر هستش، ولی خب من میخوام اسمش رو تغییر بدم، بذارم SVR-2. راه های دیگه ای هم داره برای تغییر نام، مثلا اینکه شما بیاید روی فایلاتون کلیک کنید و روی دیسک پی سی کلیک راست کنید، منیج رو بزنید، پراپرتیز رو بزنید و در این قسمتی که براتون ظاهر میشه یه گزینه دارید دیوایس منیجر، یه گزینه دارید ریموت ستینگ، یه گزینه دارید ادوانسد سیستم ستینگ. من اگه توضیح میدم به خاطر اینه که میخوام این مرحله تغییر نام رو سریع ازش عبور کنم که زودتر به راه اندازی دومین بپردازیم. شما وقتی گزینه ادوانسد سیستم ستینگز رو بزنید یه پنجره‌ای براتون وا میشه به اسم سیستم پراپرتیز و تغییر کامپیوتر نیم رو اگه انتخاب کنید دقیقا همون قسمتی میاد که از اون دستور system.cpl استفاده می‌کنید. اگه گزینه چنج رو بزنید اینجا میتونید اسم کامپیوترتون رو عوض کنید.
ولی خب از این وقتی حرفه‌ای هستش که بتونه از این دستورات استفاده کنیم، بخاطر همین عادت کنیم از همین اول کار از دستورات استفاده کنیم. خب بریم پس از دستور استفاده کنیم. دکمه پنجره رو با ران من میزنم و صفحه ران وا میشه. دستور system.cpl رو وارد میکنم و اوکی میزنم و گزینه چنج رو میزنم. این کامپیوتر نیم من هستش که در حال حاضر هست. اینو پاک میکنم، اسمش رو میزنم svr-2 و البته این بزرگ کوچیکش مهم نیستش. توی مایکروسافت اسامی کی سنسیتیو نیستن، تو اصطلاح بهش میگیم کی سنسیتیو. یعنی چی؟ یعنی که به حروف کوچیک و بزرگ حساسی باشه. نه حساس نیستش، پس فرق نمیکنه شما اینجا کوچیک بزنید یا بزرگ بزنید. ولی مسئله که هست یادتون باشه توی پسورد این چیزا مهمه، چون که مربوط به امنیت میشه دیگه. پس مهم هستش که کوچیک بزنید یا بزرگ بزنید، ولی که نام ها مهم نیستش. پس من نام کامپیوتر انتخاب میکنم، اوکی رو میزنم و اینجا یه پیغام میاد میگه که you must restart your computer to apply these changes. میگه چی؟ میگه که شما باید کامپیوتر مجددا راه‌اندازی کنید یا همون ریستارت کنید تا این تغییراتی که ایجاد کردید در واقع اعمال بشه. بعدش میگه که before restarting save any open files and close all programs. میگه که همه قبل از اینکه ریستارت کنیم همه پنجره ها رو ببندید که در حال حاضر دارن اجرا میشن و ریستارت کنیم. خب ما میگیم اوکی، تنها پنجره که بازه خب این کلوزش میکنیم. یه چی میگه که الان میخوایی ریستارت کنیم یا نه بعدا میخوایی ریستارت کنیم. الان بیا ریستارتش کنیم، مشکل نداره. صبر میکنیم تا سیستم ریستارت بشه و این تغییری که دادیم که در واقع اسم کامپیوتر هست تغییر بکنه. الان که بالا اومد من بهتون نشون میدم که اسم کامپیوتر تغییر کرده و شده svr-2. خب که VMware همینطور که میدونید احتمالا یا اگه نمیدونید الان بدونید گفته که آقا press Ctrl plus Alt plus Delete to unlock. یعنی چی؟ یعنی که آقا کنترل دیلیت آلت رو بگیر تا این صفحه برات بالا بیاد. صفحه سرور خب این مقدمات کار دیگه ما میدونیم، هر وقتی که سرور میخواد بیاد بالا از شما دیلیت آلت کنترل رو میخواد. اما اگه دیلیت آلت کنترل رو بزنم چی میشه؟ ببینید آره این باز میشه، ولی سیستم خودم که خارج از VMware هم میره توی صفحه دیلیت آلت کنترل. پس شما یاد بگیرید که این کارو نکنید. چیکار کنید؟ به جاش یه کاری انجام میدید. به جای اینکه دیلیت آلت کنترل رو بزنید، دیلیت و آلت و اینسرت رو بگیرید. یعنی من الان دیلیت و آلت و اینسرت رو میگیرم، صفحه وا میشه. ادمنستریتور هم با ادمنستریتور حتما راه اندازی بکنید سیستمتون رو. چرا؟ چون من اگه با این یکی یوزری که الان اینجا دارم سیناست اون در واقع لاگین کنم، یه سری دسترسی ها رو ممکنه نباشه، بعد پس با ادمنستریتور لاگین میکنم. پسوردمون هم توی محیط های تمرینی معمولا این میذاریم، همون پسورد هستش توی بزرگ ارسان SSW0RD. پسورد پیش‌فرض مایکروسافت هستش.
در واقع ما توی محیط‌های تمرینی ازش استفاده می‌کنیم وگرنه هیچ وقت توی محیط‌های جدی ازش استفاده نمی‌کنیم. اینا حواستون باشه. توی محیط‌های جدی از پسوردهای جدی استفاده می‌کنیم که شامل حروف بزرگ، حروف کوچک و یه سری در واقع مثل ادساین و هشتگ و دلار و درصد اینا استفاده می‌کنیم که امن‌تر بشه پسوردی که ازش استفاده کردیم. خب ولی می‌کنیم ببینیم که چه تغییری کرده سیستم. همین که شما لاگین میکنید سرور منیجر براتون باز میشه و به قسمت داشبورد یا اون داشبورد به قول خودمون وارد میشه. ولی خب قبلش من بیام به شما نشون بدم که بعد اینکه لاگین کردیم از کجا بتونیم مثلا اسم کامپیوتر تغییر بدیم. خب دکمه پنجره با آر رو نگه میدارم، صفحه ران وا میشه، sysdm.cpl رو میزنم. ببینید اینجا فول کامپیوتر نیم رو زده svr-2. دقت میکنید که من سلکتش کردم. اما طریقه دیگه‌ای که شما میتونید ببینید پنجره با ران رو نگه دارید، یعنی بزنید تا صفحه ران وا بشه پنجره با آر رو و دستور cmd که در واقع ترمینال مایکروسافت هستش رو اجرا کنید. میتونید از دستور IP config/all استفاده کنید تا مشخصات IP ها و مشخصات دیگه کامپیوتر رو و سیستم رو بهتون نشون بده. پس دستورش چی بود؟ IP config/all. ببینید اینجا میزنم میگه که host name svr-2. پس اسم کامپیوترمون تغییر کرده. میگه که IPv6 یا همون IP ورژن 6 ما این هستش که حالا الان بحث ما نیستش و IPv4 که اتوماتیک سیستم گرفته 169.254.172.107 هستش. البته اینو در نظر بگیرید که 169 رنج IP آپیتا هست که توی بحث DHCP مفصل راجع بهش صحبت می‌کنیم. ما قرار نیست این IP رو داشته باشیم و برای سرورمون یا سرور هامون 97% و حتی بیشتر از IP استاتیک و دستی و ثابت استفاده می‌کنیم. چرا؟ چون اگه سرور ما IP هی بخواد از DHCP و آپیتا بگیره هی این IP تغییر میکنه و سیستمایی که میخوان از این سرور بیان و سرویسی بگیرن، خدماتی رو بگیرن که بهشون میگیم کلاینت، دچار سردرگمی میشن. خب حالا اون قسمتاش هم با هم دیگه انجام میدیم. پس فهمیدیم که نام سیستممون تغییر کرد به svr-2. خب بریم در واقع بذارید اینو بزرگ کنم که گیج کننده نباشه. اگه کنترل و آلت و اینتر رو بزنید صفحتون فول میشه توی VMware و ماشین مجازیتون انگار ویندوز خودتون. خب من دکمه پنجره و ران رو میزنم، صفحه ران وا میشه و ncpa.cpl رو میزنم. ncpa.cpl وارد کارت شبکه های ماشین مجازی من میشه. میبینید اترنت 0. میخوام اینجا
آی پی دستی وارد کنم. چرا؟ چون این سیستم برای من سرور دیگه. خب چون سرور دومه من میام روی اینو البته قبلا توضیح داده بودم ولی خب برای اینکه گیج کننده نباشه روی کارت شبکه‌ام کلیک راست میکنم، پراپرتیز میگیرم ازش، روی گزینه اینترنت پروتکل ورژن 4 یا TCP IPv4 کلیک میکنم. گزینه بالا برای گرفتن IP از DHCP هستش و گزینه پایین برای IP دادن به صورت دستی هستش. خب من IP'م رو 192.168.10.2 وارد میکنم. چون سرور دوم هستش کلاس سی آی پی وارد کنم. حالا بسته به نیازتون میتونید کلاس دیگه استفاده کنید، اما چون سرور دومه آی پیشو 2 گذاشتم. سابنت ماسک خب کلاس سی هستش، پس ست آوتپوت اول ثابت 255 قرار داده میشه و آوتپوتی که متغیر 0 قرار داده میشه. دیفالت گیتوی چون روتر ندارم پس خالی میذارم. DNS رو DNS اول و آی پی سرور اول میدم 192.168.10.1 و DNS دومش رو خودش میدم، لوپ بک میدم 127.0.0. چرا DNS اولش رو این دادم؟ به خاطر اینکه بتونه بعد راه اندازی دامین اون سرور اولیه رو به عنوان دامین بتونه ببینه و باشه ارتباط برقرار بکنه. خب اوکی میکنم. پس این آی پی ست شد. اما برم سراغ سرور اول. سرور اول نامش رو من قبلا تغییر دادم و اسمش رو گذاشتم SVR-. خب دکمه پنجره برای آر رو میزنم تا صفحه ران وا بشه و mcpa.cpl رو میزنم تا به صفحه کارت شبکه هم وارد بشه. روی کارت شبکه هم کلیک راست میکنم تا پروتکل رو میزنم. روی گزینه IPv4 کلیک میکنم. گزینه دوم use the following IP address رو انتخاب میکنم تا آدرسش رو به صورت دستی وارد کنم. آیپیش رو میذارم 192.168.10.1. اگه خاطرتون باشه سرور دوم رو 10.2 گذاشتم. خب دیفالت گیتویش که نداریم چون روتر نداریم و سابنت ماسکش چون این کلاس سی هستش 3.255 رو صفر در می‌داره و DNSش رو لوپ بک و خودش رو میدم 128.0.0.1. اوکی رو میزنم و الان آی پی ست شد داشت. خب ببینم آیا این دوتا سرور از هم دیگه پینگ دارن. CMD رو میزنم میگم آقا پینگ کن. ببین 192.168.10.2 رو میبینی شما؟ میگه نمیبینی. میگه تایم آف. من نمیدونم اصلا کجاست چجوریه. ببینیم اون یکی سرور چیه. این میبینیم پس وارد سرور دوم میشم، پنجره و آر رو میزنم، CMD رو انتخاب میکنم یعنی دستورش رو میزنم و CMD رو ران میکنم. میزنم آقا پینگ کن. ببین 192.168.10.1 رو میبینی شما؟ میگه آقا منم نمیبینم. درخواست تایمش تموم شد، من نمیتونم ببینمش. خب فکر میکنیم اشکال از کجاست؟ همونطوری که قبلا توضیح داده بودیم توی ترابل شوت ها احتمالا مشکل از فایروال هستش
پس پنجره و آر رو میزنم، صفحه رانوام میشه. wf.msc دستور فایروال هست که فایروال ویندوزتون رو در واقع میاره. گزینه Windows Defender Firewall Properties میزنم و سه تا تب اول که دومین پروفایل، پرایوت پروفایل و پابلیک پروفایل هست رو روی آف قرار میدم. اوکی میکنم. یه پیغام میاد اینجا که آقا فایروال خاموش، آقا فایروال تو روشن کن. حقم داره که ما توی محیط‌های جدی هیچ وقت فایروالمون رو آف نمی‌کنیم، بلکه تنظیمش می‌کنیم. این یه مقدار جای سوال داره، ولی ما توی محیط‌های تمرینی آفش می‌کنیم که کارمون راحت‌تر بشه. میام سراغ سرور 1. پنجره و آر رو میزنم، صفحه ران وا میشه، دستور wf.msc رو وارد میکنم، فایروالش باز میشه، گزینه Windows Defender Firewall Properties رو انتخاب میکنم و سه تا تب اولش رو آف میکنم. اوکی میکنم. حالا پنجره و آر رو میزنم و CMD رو دوباره اجرا میکنم ببینم آیا الان سرور اول از سرور دوم پینگ داره، میتونه ببینتش. میگم آقای سرور اول لطفا پینگ کن ببین میتونی 192 168 10 رو ببینیم. دیگه نمیتونم ببینم. خب ببینیم ایراد از کجاست. ببینیم فایروال این آف شده. خب میبینیم که آف نشده، روشن. سه تا تب اولش رو آف میکنم. اوکی میکنم. حالا ببینیم سرور اول الان چی، الان پینگ میتونه بکنه. میگم آقای سرور اول لطفا بیا شما پینگ کن 192 168 10 رو به آیپی سرور دوم هست. یه خب من الان میتونم ببینم. میبینید میگه آقا من جواب گرفتم از این آدرس 192 168 10 که آیپی و آدرس سرور دوم هست. توی کمتر از 1 میلی ثانیه و TTLش هم 128 هستش. خب پس سرور اول میتونه الان سرور دوم رو ببینه. ببین سرور دوم میتونه سرور اول رو ببینه. پنجره و آر رو میزنم، سندی رو ران میکنم. میگم آقای سرور دو شما میتونید 192 168 10 که آدرس سرور اول هستش رو ببینید. میگه آره میتونم ببینم الان. خب میدونم بریم سراغ سرور اول. حالا میخوایم دامین را بندازیم. اینی که ما انجام بدیم تا اینجا یه دونه نام کامپیوتر رو عوض کردیم و اینکه خواستیم ببینیم دوتا سیستم وقتی آی پی بهشون دادیم آی پی به صورت دست اومدیم ببینیم که میتونن اینا هم دیگر رو ببینن. دیدیم که با خطا مواجه شدیم، اومدیم بررسی کردیم که از کجا ممکنه باشه. خب این دومین راه اندازی کنیم. میایم توی سرور منیجر و توی بخش داشبورد یا همون داشبورد گزینه Add Rules and Features رو میزنیم. یه صفحه باز میشه. Next رو میزنیم. یه سری چیزا میاره که حالا فعلا موضوع رسمون نیست. دوباره Next رو میزنیم. دوباره یه سری گزینه ها میاره که فعلا مورد رسمون نیست. Next رو میزنیم. یه سری لیست براتون یه لیست میاره که یه سری سرویس ها براتون
اینجا نمایش داده میشه. خب این لیست که بهتون نمایش داده شد یه سری سرویس ها و یه سری خدمات هستن، یه سری نقش هایی هستن. میدونید این بزده رول یعنی نقش ها، میتونید به سیستمتون اضافه کنید. گزینه اکتیو دیرکتوری دامین سرویسز در واقع رول و نقشی هست که برای راه اندازی دامین شما نیاز دارید. وقتی این گزینه رو میزنید یه صفحه میاد که من برای راه اندازی دامین یه سری باید قابلیت ها رو اضافه کنم. این کار اضافه کنم add features، این قابلیت ها رو اضافه میکنیم. next رو میزنیم، صفحه فیچرز ها میاد که کاری نداریم چون فیچرهای مربوط به این قضیه رو ما نصب کردیم. ما دوباره گزینه next رو میزنیم، دوباره next رو میزنیم و صفحه میاد. من تیکه این restart the destination server automatically if required رو همیشه میزنم. شما سعی کنید بزنید، ضرر نداره. چرا؟ چون که یه سری فیچرها هستش، یه سری نقش‌ها هستش که نیاز دارم بعد اینکه نصب شدن سیستم یه بار ریستارت بشه، در واقع ریبوت بشه. این تیکه رو بزنید. بعدش میایم اینستال رو در واقع میزنیم و میره برای نصب این رول دامین بریم. سعی میکنیم تا این رول نصب بشه. اگه هارد شما SSD باشه به مراتب این پروسه سریعتر انجام میشه. برای من SSD نیست، HDDه. بخاطر همین کند هست، یه مقداری البته خیلی زمان بر نیست ولی خب SSD به مراتب بهتر. همچنان منتظر میمونیم تا نصب صورت بگیره. تو این حین بعد نیست توضیح بدم که فرق ورک گروپ با دامین مدل شبکه‌ها چیا هستش. شبکه‌های ورک گروپ خیلی وقت گیرن و برای شبکه‌های کوچیک مورد استفاده قرار میگیرن. چرا؟ چون شما هر یوزری بخواید بسازید باید اون ادمین بره پشت سیستم و اون یوزر رو پشت اون سیستم بسازه. و چه بدونم مثلا برنامه‌ای بخواید نصب کنید باید پشت هر سیستم جداگونه نصب کنید و خیلی وقتگیر هستش. و اینکه برای شبکه‌های خیلی کوچیک مثلا حداکثر 20 تا 30 تا کامپیوتر، چون خیلی وقتگیره. مثلا فکر کنید 500 تا کامپیوتر داشته باشید تا بخواید دونه دونه برید پشتشون این برنامه رو نصب کنم، این یوزر رو مثلا روش ایجاد بکنم، خیلی وقتگیره و در واقع مدیریت متمرکز توش وجود نداره. در صورتی که برای دامین مدل اینطور نیست. شما از پشت دامینتون میتونید روی همه سیستماتون مدیریت داشته باشید به صورت متمرکز. خب نصب ما انجام شد. کلوز رو میزنیم. اینجا این پرچم رو میبینید، عکسش هستش بالا سمت راست، نوتیفیکیشنز هست. اینو باز میکنیم و میگه که آقا اوکی رول دومین نصب شده اما این سیستم هنوز دومین کنترلر نشده. پس ما باید اینو ارتقاش بدیم، پروموت یعنی ارتقا دادن، ارتقاش بدیم به دومین کنترلر، اولین دومینی که میخوایم ایجاد بکنیم. خب روی این گزینه کلیک میکنیم. چند تا گزینه برام میگه که add a new controller to an existing domain، یعنی یه دامینی که قبلا وجود داره شما میخوایی دومین کنترلر یا دیسی جدید توش ایجاد بکنید که بهش additional دیسی هم میگه.
میگه میخوای یه دومین اضافه ایجاد بکنی توی دومین کنترلر اضافه ایجاد بکنی توی دومینی که قبلا وجود داشته. خب ما که هنوز دومین نداشتیم، پس نه، این گزینه به درد ما نمیخوره. البته این میگه add a new domain to an existing forest. یه فارستی قبلا داریم، فارست به معنی جنگل، ولی خب این جنگل نیست، یه محدوده هست به اسم دامین فارست که چی میشه که دامین هامون میتونه توی اون قرار بگیره. میگه میخوای یه دومین جدید توی یه فارستی که قبلا وجود داشته ایجاد بکنیم. خب الان ما نیازی نداریم. میگیم آقا ما اولین دومینمون رو میخوایم ایجاد بکنیم، پس یه فارست جدید هم باید ایجاد بکنیم چون اولین دومینمونه. در صورتی که اگه شما قبلا دومین ایجاد کرده باشید و یه فارست داشته باشید، میتونید دومین های دیگر رو بهش اضافه بکنید به اون فارست. اما چون اولین دومینمونه میایم add new forest رو میزنیم و اولین دومینی که ایجاد میکنی فارست به همون نام اولین دومین شما ثبت میشه. توی بخش root domain name در واقع شما باید یه اسم برای دامینتون انتخاب بکنید. خب من مثلا چی میذارم؟ میذارم hightech.com. ممکنه شما .net .org هر چی که دوست دارید انتخاب کنید. اسم دامین اولین دامینمو که البته فارست هم نامش به همین نام میشه گذاشتم hightech.com. گزینه next رو میزنم، بررسی میکنه. میگه آقا الان شما میتونید فارست فانکشنال لیول و دامین فانکشنال لیول رو انتخاب بکنید. یعنی چی؟ بسته به اون دومین هایی که و دومین کنترلر هایی که توی فارست شما ممکنه وجود داشته باشه از قبل یا اینکه ممکنه شما ایجاد بکنید، میتونید اینا رو انتخاب بکنید. مثلا شما میتونید 2008 انتخاب بکنید، 2012 انتخاب بکنید، 2012 آرتو انتخاب بکنید یا 2016 که آخرین نسخه است. بستگی به دومین کنترلر هایی که شما ممکنه ایجاد بکنید یا از قبل وجود داشته باشه اینو انتخاب میکنید. و یه نکته که داره، شما اگه آخرین ورژن ها رو انتخاب بکنید میتونه ورژن های قبلی رو در واقع ببینه توی اون فارستتون. اما اگه مثلا شما 2012 انتخاب بکنید و فارستی یا مثلا دامینی توی از نسخه 2016 داشته باشید دیگه نمیتونه ببینه اون. البته میشه ارتقاش شد. پس من اینو میذارم 2012 آرتو و دامین فانکشنال لیول رو هم میذارم 2012 آرتو. چرا؟ چون بعدا میخوام ارتقاش بدم و با نحوه ارتقا دادن این قسمت آشنا بشید. میشه ارتقاش شد، اما اگه 2016 انتخاب بکنید دیگه نمیتونید بیاریدش روی مثلا 2012 آرتو. خب این گزینه رو همیشه بزنید. دامین نیم سیستم DNS. دامین نیم سیستم همون DNS هست، سرور. چرا؟ چون وقتی شما یه دامینی ایجاد میکنید سرویس DNS برای اون دومین اتوماتیک ساخته بشه. بعدا هم میشه ساخته شد به صورت جداگانه، ولی خیلی شما رو به زحمت و دردسر میندازه و ممکنه یوز کننده و شما اذیت بکنید. پس این گزینه رو همیشه بزنید. گلوبال کاتالوگی هستش یا همون جلسه بعدا راجع بهش صحبت میکنیم، الان موضوع بحث ما نیست. توی تایپ دایرکتوری سرویسز ریسو مود یا DSRM پسورد، یه پسورد رو در نظر بگیرید که ما همون پسورد پیشفرض مثلا در نظر میگیریم. این قسمت یعنی این پسوردی که اینجا انتخاب میکنید ربطی به پسورد لاگین کردنتون توی سیستم نداره. این پسورد توی رجیستری ذخیره میشه. در روزی که یه موقع مثلا دومینتون داون شد یا از بین رفت، کراش کرد، هر چی،
بتونید ازش استفاده کنید برای برگردوندن بکاپ. خب پسورد رو پس انتخاب میکنم، next رو میزنم. اینجا میگه a delegation for this DNS server cannot be created because the authoritative parent zone cannot be found. میگه چه؟ میگه آقا من اومدم این نام از یه جای بگیرم اما نمیتونم اون پرنتش رو پیدا کنم. حالا بعدا توی مبحث DNS مفصل راجعش صحبت کنیم، اینجا زیاد مهم نیستش. next رو میزنیم، میاد چک میکنه ببینه که بایوس نیم سیستم ما چی هستش که بازم توی DNS و نحوه نامگذاری با انواع نام ها و بایوس نت در واقع آشنا میشیم. حروف بزرگ شده و بخش اول من منتقل شده hightech.com بود. اگر یادتون باشه بخش اولش میشه هایتک قبل از دات و حروف هم به صورت بزرگ. خب next رو میزنیم. اینجا یه سری مسیرها رو از شما میخواد که به صورت پیش‌فرض توی درایو C ساخته میشه. دیتابیس فولدر که در واقع دیتابیس و اکتیو دیرکتوری دامین شماست که توی C هستش و شما میتونید این مسیر رو تغییر بدید. لاگ فایلز فولدر مسیرش به صورت پیش‌فرض توی درایو C هستش که در واقع لاگ ها و گزارش ها رو گرفته میشه که پالیسی ها بیشتر باشون آشنا میشیم. و سیسول فولدر اون هم به صورت پیش‌فرض توی C هستش و میتونید تغییرش بدید. خب من پیش‌فرض میذارم و next رو میزنم، یه صفحه میاد اون هم باز next رو میزنم next رو و منتظر میشم تا شرایطی که برای راه اندازی دامین مورد نیازی بوده رو بررسی کنه سیستم، ببینه آیا اونا برآورده شدن یا نه. خب اینجا تیک سبز زده میشه all properties checks passed successfully، میگه همه اطلاعات به صورت موفقیت آمیز در واقع پاس کردن شرایط رو. یه click install to begin installation، یعنی که گزینه اینستال رو بزنید تا نصب صورت. خب ما اینستال رو میزنیم و منتظر میشیم تا نصب صورت بگیره. ببینیم میگه starting، یعنی شروع کرده به فرآیند نصب. waiting for DNS installation to finish، میگه DNS داره راه اندازی میشه نصبش رو انجام بدم. پالیسی های دامین به صورت پیش‌فرض هر چی داره در نظر گرفته میشه که بعدا توی مباحث پالیسی باش آشنا میشیم. داره دیرکتوری یا همون اکتیو دیرکتوری و مسائلش رو بررسی میکنه. خب نصب انجام میشه، شما یه پیامی رو دریافت میکنه میگه you are about to be sign out. در واقع وقتی دامین راه اندازی میشه سیستم باید ریستارت بکنه. این پیام رو شما میبینید و سیستم بعد از چند لحظه شروع میکنه به ریستارت و ریبوت تا این سیستم شما تبدیل بشه به PC یا همون دومین کنترلر شما. پس ما دومین رو راه انداختیم و اولین PC و دومین کنترلرمون رو راه اندازی کردیم. یکم ممکنه زمان بر باشه این پروسه ریستارت کردن بعد از اینکه شما دامین کردید، پس نگران نباشید. این مقدار ممکنه طول بکشه، البته یعنی در واقع بسته به شرایط سیستم شما و سخت افزار سیستم شما.
صبر میکنیم تا دیسی ما بیاد بالا. خب دیگه الان دومین کنترلر شده، رفته توی شبکه دومین مدل و دیگه خدا رو بنده نیست و دم و دستگاهی برای خودش راه انداخته و این داستانه. بگم طول میکشه بکنم. البته توی بلندر شما میتونید مثلا سخت افزار سیستمتون رو برای هر سیستمی که میخواید به صورت متغیر انجام بدید. مثلا من الان 2 گیگرم به این سیستم دادم، خب اگه مثلا 8 گیگرم میدادم خیلی سریعتر این فرآیند پیش میرفت. البته ریسورساش هم داشتم و نمیدونم چرا ندادم. حالا 2 گیگ کافیشه. البته نه توی محیط‌های جدی ها، توی محیط‌های جدی بخوای یه سرویس رو در واقع شما رو 2 گیگرم راه اندازی کنی دیگه عملا هیچ کاری پیش نمیره. خب برای محیط تمرینی و اینکه فقط راه اندازی یه دونه دومین کنترلر رو دومین هم دوین کافی است. میگم باید حوصله رو باید بذارید تا ریستارت انجام میشه. البته میگم بازم اگه شما SSD داشته باشید خیلی سریعتر این کار انجام میشه. خب سوار دومینه که کاری باش نداریم، خاموشش بکنیم که منابع ما آزادتر بشه. ما اومدیم دومین کنترلرمون رو روی سرور 1 راه اندازی کردیم. برای اینکه حوصلتون خیلی هم سر نره من ویدیو رو پاز میکنم که وقتی اومد بالا دوباره ادامهش ضبط میکنم. خب
سیستم ما اومد بالا و سرور یکمون تبدیل به دومین کنترلرمون شد توی اولین دامینمون و در واقع دیسی اصلی ما شد. خب دیلیت آلت کنترل رو که توی وی ام ویر ما دیلیت و آلت و اینسرت رو میزنیم تا وارد صفحه لاگین بشیم. ببینید شد های تک بک / ادمنستریتور. پسوردمون رو وارد میکنیم و وارد سرور میشه. توی ظاهر شاید به نظر نیاد که این سیستم تبدیل به دیسی و دومین کنترلر اصلی ما شده و بالاخره یه گندلاتی محسوب میشده. ولی چرا؟ اگه بیایم توی تولز بعد از راه اندازی دامینمون سرویسی به نام اکتیو دیرکتوری اضافه میشه و کلی گزینه های دیگه که اینجا میتونید ببینیدشون. اکتیو دیرکتوری کتاب اول شبکه ماست. ما هر چی بخوایم توش جستجو میکنیم اینا. خیلی گزینه ها اضافه میشه. اگه دامین کنترلر نباشه و دامین نباشه این گزینه ها رو شما نمیتونید ببینید. خب پس این هم راه اندازی دامین و دامین کنترلر. خیلی خستتون نکنم چون همین الانشان خیلی طولانی شده. بعدم بهتون نشون میدم که چطور ادیشنال دیسی اضافه کنیم که اگه مثلا این دامین کنترلر ما داون شد اون یکی سیستم بتونه وظایف اینو به عهده بگیره، چون نقش مهمیه دیگه. در واقع ما براش ریداندنت ایجاد میکنیم. ریداندنت وقتی ایجاد میکنیم که یه نقش مهمی داریم، میخوایم اگه یکی داون شد این نقش رو به یکی دیگم داده باشیم و از اطلاعات این استفاده بکنه و باهاش سینک شده باشه و بتونه نقشش رو ایفا بکنه و کلاینت ها لنگ نمونه. خب روز خوبی داشته باشید. امیدوارم که همیشه پیشرفت داشته باشید و موفق و شاد باشید. روزتون بخیر. خدا نگهدار.